آقا گل بخر آقا، بهتون تخفیف میدم آقا. این یکی 50 و اینم 70. نمیخوام برادر. آقا بخر دیگه لطفاً بخر. متشکرم، نمیخوام. یه لحظه بیا. چند شاخه میخواین آقا؟ 2 شاخه بده. آقا از این یا از اون یکی میخواین؟ از این یکی. بیا اینو بگیر. آقا پول خورد ندارم که. باشه واسه خودت. ممنونم. تو مشکلت چیه؟ چرا همش به من نزدیک میشی؟ بشین سر جات. خب تو مشکلت چیه؟ تو هم سر جات بشین. هی چرا میره عقب آخه؟ کوئی تو ہو میرا اپنا کوئی تو سہارا ہو غم میرے ٹھہر تو جائیں کوئی کنارہ ہو. سلام علیکم. علیک سلام. چای؟ اینو برای تو آوردم. چرا اینقدر زود برگشتی؟ من فکر میکردم شاید وای دستبند برای من آوردی؟ ممنون. خودت باید دستم کنی. خیلی خوشبوه. ممنون.